درود دوستان گلم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید. به دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دلنگرانی اگر تو زندگیتون هست، از خدای مهربون میخوام که هر چه سریعتر در کوتاه‌ترین زمان ممکن این دلنگرانی رو از زندگیتون حذف بکنه، چرا که شما شایسته آرامش تو قلب و روحتون هستین، چون قلب و روح جانتون بهش نیاز داره. هوش مصنوعی همیشه جزو حوزه‌های ترند کریپتوکارنسی بوده و همیشه ارزای خوب و پرسودی بودن. ارزهایی که قراره تو این در واقع ویدیو من بهتون در واقع معرفی بکنم جزو آلت کوین هایی هستن که در رتبه‌های بالا هستن و همونجوری که بهتون گفته بودم قراره که ارزها رو توی دسته‌بندی ها و اکوسیستم خودشون بهشون معرفی بکنم و امروز قراره اونایی که AI یا هوش مصنوعی هستند به شما معرفی بکنم و برای متعادل کردن سبد ارز دیجیتالتون میتونید ازش استفاده بکنید. نیر پروتکل و مارکت کپ 5 میلیارد، رتبه 21 کوین مارکت کپ، تو حوزه هوش مصنوعی داره فعالیت میکنه. حجم معاملات 24 ساعته گذشتهش 258 میلیون دلار و 6% هم افزایش قیمت داشته و تو همه در واقع صرافی‌ها لیست بدون استثنا و برای خرید شما دچار مشکل نخواهید شد. اما بریم نقطه‌های خرید و فروشش رو با هم دیگه بررسی بکنیم رو چارت. ابتدا یک بیگ پیکچر تو صرافی بایننس توی تایم فریم هفتگی داریم ازش می‌بینیم و چارت قشنگیه. چارت قشنگی هستش. من فکر میکنم که در واقع بهشت باز کرد، یعنی اون پازی که درش باید باز میشد باز شده. قیمت تو محدوده خیلی خوبی قرار گرفته و تو این تایم فریم اونجوری که من دارم میبینم باید از اونجایی که برگشته، اما بریم نقطه بهینه‌ش رو بخوایم پیدا بکنیم باید بریم تو تایم فریم 4 ساعته که یک نقطه بهینه تری رو من برای شما اونجا بتونم مورد بررسی قرار بدم. ببینید دوستان، اول اینکه منتظر همیشه کفسازی مورد نظر باشید که این اتفاق داره میفته. تقریبا حتی تو تایم فریم 1 ساعت هم برید ببینید اینجا داره میفته. اگه بخواید با اطمینان کامل این ارز رو خرید بکنید، حتی این پازهای تایم فریم پایینتر هم اگه بخواید مد نظر قرار بدید، این خط سفیده که سقفش 4.5 دلاره اگه بشکنه هم در باغ بهشت تایم فریم پایینتر شکسته، همین که یک دهانه‌ای خواهد بود که میتونه بعد تایید نقطه ورود خیلی خوبی باشه. یعنی بشکنه یه دهانه تشکیل بده، هم در واقع بهشت باز بکنه، هم تاییدیه کفسازی ما رو ما بده و به این صورت میتونه به شما نقطه ورود خیلی خوبی بده. پس منتظر باشید این خط سفید بشکنه، یادداشت کنید 4.5 دلار بشکنه و تو محدوده همین 4.5 دلار الی 4.8 دلار تا حتی 5 دلار میتونید بخریدش. اولین در واقع محدوده‌ای که میتونه تاچ بکنه به نظر من سقف اینجا خواهد بود. یعنی سقف چقدره؟ تقریبا 9 دلار. اوکی، دقیقا 9 دلار. و تارگت بعدی که میتونه ببینه تو تایم فریم بالا اگه ببینیم، خب دیگه سقف دیگه محدوده 20 دلار خواهد بود. پس شما میتونید یه مقدارش اینجا سیو سود کنید. اگر این بشکنه تاییدیه بده میتونید نگرش دارید تا محدوده 20 دلار میتونید این ارز رو نگه دارید. جزء ارزایی که برای هولد بلند مدت بسیار مناسبه با توجه به اینکه یک ارز فاندادار هست و میتونه بسیار ارزی باشه که توی سبدتون تعادل خیلی خوبی براتون ایجاد بکنه، چون جزء ارزهایی هست که با ریزش بازار آنچنان ریزش نمیکنه و با صعود بازار هم سود معقولی به شما خواهد داد. توکن رندر هست که تو حوزه هوش مصنوعی هستش، 5 دلار قیمتشه و ارز خوبیه برای متعادل سازی هم سبدهای بالای 2-3 هزار دلار، هم برای سبدهای زیر 500 دلار. ارز خوبی، رتبه 33 هستش. عملکرد خیلی خوبی از خودش نشون داده. توی مارکت کپ 2.6 میلیارد دلار قرار گرفته. حجم معاملاتش 204 میلیون دلار، 3% کاهش داشته و 517 میلیون تعداد سکشه. و بریم ببینیم که نسبت به آلت تایم لوش که خیلی پایین بوده
کاری نداریم بهش. آل د تایم هایش 13.6 دلاره که میتونه قیمت جذابی باشه برای هولد کردن این ارز و 62% کاهش قیمت نسبت به آل د تایم های، منظور سقف قیمتی که تا حالا ثبت کرده. بریم ببینیم رو چارتش نقطه ورود مناسبش به چه صورت خواهد بود. تو صرافی بایننس بعد اینکه یک افت قیمتی رو داشته، سوینگ رو تشکیل داده، یک روند صعودی رو ما داشتیم. از محدوده‌ای که باید حمایت میشد شده، چون اگه این دره میشکست میتونست دوباره محدوده $1 رو ببینه. تو این تایم فریم تنها نقطه‌ای که برای من میتونه جذاب باشه و من بخرمش بعد این کفسازی که تو این محدوده حمایتی قرار انجام بده، مثل همیشه به نظر من منتظر میمونم اگر جای شما بودم برای خرید محدوده $7 ما بشکنه، تو بازگشت قیمت بتونم تو محدوده همین $58 را $6 بخرم. یعنی اینجوری برای من جذابتر خواهد بود، حتی بعد این حتی یه مقدار ریسکتون رو باز بخواین کمتر بکنید، دهانه حتی تاییدیه هم به شما بدهد. بعد اینکه اومد محدوده MPL رو تست کرد، بیاد دهانه مثل همیشه تاییدیه حتی بدهد، بعد بیاد تو همین محدوده خط سفید محدوده $7 الی $7.5 حتی الی $8 هم میتونه مناسب باشه به تارگت قیمت محدوده $13 الی $14. و اگر سقف قیمتی بشکند، به نظر من قیمت $30 میتونه تارگت نهایی این ارز دوست داشتنی باشه. ING رتبه 46 کوین مارکت کپ با 1.9 میلیارد دلار مارکت کپ و نسبت به سقف قیمتیش که $52 هستش فاصله خوبی داره، میتونه رشد خوبی رو از خودش نشون بده. تو همه صرافی‌ها لیست مشکل خرید نخواهید داشت، اما بریم ببینیم که چارت مورد نظرش به چه صورت هستش. دوستان تایم فریم دیلی ارز اینجکتیو تو صرافی بایننس رو دارید میبینید، یک روند صعودی رو برای خودش نشون میده. بعد اینکه اصلاح خیلی خوبی تا محدوده قیمتی محدوده 1.2 1.3 در واقع اومده ثبت کرده، یک روند صعودی خیلی خوبی رو در واقع بعد اینکه این سوینگ رو تشکیل داده به خودش گرفته. برای من محدوده خرید جذاب محدوده $7-8، یعنی این محدوده اوکی، محدوده خرید $7-8 خواهد بود. من یک نقطه خیلی مشکوکی اینجا میبینم و این گره تصمیم گیری سقف هستش و یک محدوده مقیاسی هم هستش، چند پیپ زیرش خورده، یک مقدار این کار رو برای من سخت میکنه برای تصمیم گیری و به خاطر همین این محدوده حداقل بین $8 الی $10 برای من خیلی جذاب خواهد بود تو تایم فریم بالا. حالا ممکنه اینجا رو مینور ماژور کنه و بره بالا بیاد پایین، بعد ورداره بره بالا و ما ممکنه این حرکت رو از دست بدیم. به خاطر همین تو تایم فریم پایینتر دنبال تاییدیه ورود خواهیم بود. خب توی تایم فریم پایینتر، خب اگر اینجا، خب تو تایم فریم پایینتر دوستان ما یه روند نزولی رو داریم. اوکی، هنوز هایرهایی ما ثبت نکردیم، اما اینجا همونجوری که داریم می‌بینید روند یه ذره داره ضعف از خودش نشون میده و ما مثل همیشه از اون کفسازی خودمون استفاده میکنیم که بیشتر موقع جوابه. یعنی ما سعی کنیم، مخصوصا اگر من یه باکس بکشم بهتره، اینجا باکس بکشیم، مخصوصا اگر این باکس شکسته بشه، این داره از محدوده MPL میاد بالا، این باکس شکسته بشه، سقف باکس 26.45 سنت هست، $26.45 هستش. اوکی، این سقف شکسته بشود و تو بازگشت قیمت بتونیم تو همین محدوده های 23-24 سنت خرید بکنیم. این بسیار به نظر من اطمینان بیشتری خواهد داشت.
ببینید دوستان، محدودهایی که من میکشم خیلی ساده است. من اگر بخوام به زبان RTM با شما صحبت بکنم اینجا شاید نیم درصدتون هم متوجه نشید من چی میگم. بر اساس تجربه‌ای که تو تحلیل‌های قبلی داشتم، تحلیل‌های قبلیمو ببینید، من سعی کردم با اصطلاحات RTMی با شما صحبت بکنم، اما با توجه به اینکه جامعه‌ای که RTM رو میشناسن بسیار کم هستش، من سعی میکنم به زبان خیلی ساده صحبت بکنم. محدودهایی که میکشم بسیار وابسته به محدودهای مقیاسی هستند. فکر نکنید که حمایت و مقاومت‌های کلاسیکی هستند و دارم سعی میکنم که آنچه را ببینم و به زبان ساده به شما بگویم و این نکته رو گفتم داشته باشید. پس به نظر من این باکسه بشکنه، 25.9 دلار سقفشه. اصلا بخوایم بیایم خیلی ساده تر صحبت بکنیم، اصلا خیلی ساده، این هایر هایی که لوئر لو زده بشکنه، یعنی سقفش چنده؟ 27 دلار و 93 سنت بشکنه. تو بازگشت قیمت بخوایم بیایم تو محدوده همین 20 دلار الی 22 دلار میتونه محدوده مناسبی باشه برای خرید. اما اگر این لو بسیار خطرناکه دوستان، این حواستون به این لو باشه، به این لو. محدوده چی؟ محدوده 17 سنت کف قیمتیه و میتونه حتی استاپ لاس شما باشه اگه بخواید استاپ لاس قرار بدید. این نباید بشه. این اگه بشکنه احتمال این که محدوده 7-8-9 دلاری که مد نظرم هست ببینه خیلی زیاده و اینجا میشه خیلی خرید خیلی جالب و سنگینی انجام داد. اوکی، اما میگم احتمال داره مینور ماژور انجام بده، چون یعنی خودش یه دهانه است، داره دهانه پاز تایم فریم بالاتر رو تشکیل میدهد، بره بالا بشینه، بره بالا بعد بیاد به محدوده. اوکی، اما این زیر اگه بشکنه به نظر من اینجا یک اینگالفی رو خواهد داد و بخواد به تارگت برسه، چون پشت دیتای مناسبی نیست. یک مقدار با احتیاط اینجا رو عمل میکنیم. خب دوستان، ارز بعدی ارز رتبه 26 کوین مارکت کپ هستش. ارز تاو TAO ارز گرون قیمتی هم هست دوستان. این ارز برای متعادل سازی سبدهای ارز دیجیتالی است که بالای 6 الی 7000 دلار یا حداقل بالای 5000 دلار میخوان سبد ارز دیجیتال داشته باشن. به درد افرادی که سرمایه کم دارن نمیخوره. من داخل یک ویدیویی کاملا فاکتورهای یک سبد ارز دیجیتال متعادل رو مورد بررسی قرار دادم. فکر کنم 8 الی 9 فاکتور رو مورد بررسی قرار دادم که باید رعایت بشه برای یک سبد ارز دیجیتال متعادل. اصلا مفهوم یک سبد ارز دیجیتال متعادل چیست داخل اون ویدیو کامل برای شما توضیح دادم. لینکش رو این پایین قرار میدم، این بالا هم براتون قرار میدم که بتونید استفاده بکنید. 3.7 میلیارد مارکت کپ، حجم معاملات 158 میلیون دلار و تو 24 ساعت گذشته 20% کاهش در واقع حجم معامله داشته. خب این دیگه داخل همه صرافی‌ها لیست، خیلی جای نگرانی برای خرید نخواهد داشت. بریم چارتش رو مورد بررسی قرار بدیم. خب چارت ارز تاو رو تو تایم فریم دیلی داریم می‌بینیم. کف قیمت 163 دلار رو ثبت کرده بعد اینکه یک روند نزولی رو پشت سر گذاشته. سقف 1249 دلار توی صرافی بایننس، فکر میکنم این شادو خیلی دقیق نباشه، محدوده 700 الی 800 دلار سقف قیمتیش بوده احتمالاً. بعد از اینکه یک روند نزولی رو ما داشتیم، سوینگ رو تشکیل داده، کفسازی رو انجام داده. اما تو تایم فریم دیلی یک مقدار برای من جای شک داره که کف به تارگت رسیده باشه یا نرسیده باشه. دیتای خیلی دقیقی نیست، اما برای من این محدوده قیمتی خیلی جذاب تره تا اینکه بخوام تو این محدوده اضافه کنم. یعنی محدوده به نظر من 370-80 الی 400 دلار به نظر من خیلی جذاب خواهد بود برای این ارزی. موقعی اگر قیمت به اینجا برسه خیلی خیلی جذاب برای خرید، میتونه بسیار جذاب باشه. ما یه پاز اینجا داریم که دهانش تقریبا دهانش زیرش خورده. من فکر میکنم یه مقدار اینجا خطرناکه. این خط سفیدی که من اینجا گذاشتم 456 یادداشت کنید، قیمت بسیار خطرناکی است. این اگر بشکنه دیگه
به راحتی محدوده 356 الی 400 دلار در دسترس خواهد بود و به نظر من به دی پی خودش برمیگرده و اینجاست که میتونه محدوده مناسبی برای خرید باشه. اما بریم برای تایم فریم پایینتر، محدوده 4 ساعت، ببینیم که به چه صورت خواهد بود. ما یه دونه پاز اینجا داریم که محدوده پایینش هم خوب قیمت رو نگه داشته، به خاطر میگم این خط پایین اگه بشکنه یا این باکسی که من اینجا کشیدم و کفش هم 446 دلاره بشکنه، ما نقطه تصمیم گیری ما اینجاست. این محدوده 370 الی 400 دلار میتونه بسیار مناسب باشه، اما ممکنه قبل اینکه بخواد بیاد پایین، با توجه به اینکه این پشت دیتای خیلی خوبی ما نداریم، احتمال داره که یه مینور ماژور اینجا انجام بده. البته یه مینور ماژور انجام داده، یه مینور ماژور دیگه انجام بده بره بالا و به نظر من اگه بخوایم با اطمینان کامل و با ریسک کمتر خرید بکنیم، کفسازی اینجا داره انجام میده. منتظر تایید دهانه باشید دوستان، منتظر تایید دهانه باشید، یعنی بیاد بالا، دهانه رو تشکیل بده، بیاد پایین، بره بالا، تاییدیه که داد برگشت تو این محدوده. یعنی محدوده فکر میکنم 544-45 دلار به نظر من ارزش خرید خواهد داشت برای افرادی که سرمایه بالای 5-6 هزار دلار دارن. دوستان، افرادی که زیر 5-6 هزار دلار سرمایه دارن، این ارز اصلا به دردشون نخواهد خورد. حوزه هوش مصنوعی ارز ICP هستش با 8 دلار، در واقع قیمت مارکت کپ 3 میلیارد دلار، رتبه 25 بازار و جزء ارزهایی هست که میتونه به تعادل سازی سبد شما بسیار بسیار کمک بکنه، مخصوصا که قیمتش هم خیلی بالا نیست. برای افرادی که حداقل زیر 1000 دلار سرمایه سبد ارز دیجیتال بخوان تشکیل بدن، ارز خوبیه برای تعادل سازی سبد ارز دیجیتالتون. مارکتش هم نبینیم دیگه، چون در هر صرافی این لیست هستش. بریم چارتش رو ببینیم به چه صورت هستش. خب ما یک بیگ پیکچر از تایم فریم هفتگی تو صرافی بایننس داریم. این ارز رو میبینیم بعد اینکه یک ترند نزولی رو بعد لیست شدن تو صرافی بایننس تجربه کرده و کف 2.8 دلار رو تقریبا ثبت کرده و بعد اینکه کف قیمتی 2.8 دلار رو ثبت کرده، یه حرکت رو به بالا داشته و یک سوینگ تشکیل داده. اوکی، اتفاقی که افتاده اینجا اینجوریه که حتی بخوایم کاملا ساده و با مطالب مقدماتی RTM حتی به این بحث نگاه بکنیم، ما یه پاز اینجا داریم که میشه روی QMش حساب کرد و QMش تو این مد است. حتی اگر بخوایم بر اساس فلگ ها و فلگ لیمیت ها و بحث مقیاس اینا هم صحبت بکنیم، به نظر میرسه که این لوحه به تارگت نرسیده و تارگت احتمالا محدوده 5 دلار خواهد بود. یک مقدار خرید تو این محدوده ها به نظر من خطرناک خواهد بود. شاید بخوایم یه مقدار با اطمینان بیشتر اینو خرید کنیم. اصلا من مطالب RTM رو کار ندارم، میخوام کاملا کلاسیک و ساده صحبت بکنیم. بریم تو تایم فریم 4 ساعته، 2 تا خط براتون میکشم، هر کدوم که شکست شما در همون حالت شما خریدتون رو انجام بدید. بریم تایم فریم 4 ساعته، دیلی بود فکر میکنم خطاش کشیده بودم، بله تو دیلی بیشتر مشخصه. ببینید دوستان، به دو صورت میتونید، 2 تا سناریو ما میتونم برای این در نظر بگیرم. با توجه به اینکه بحث ترید نیست و حالا بحث مقیاس و پاز اینا خیلی مطرح نیست، میتونیم خیلی با حمایت و مقاومت‌های کلاسیکی هم نقطه ورود و خروج برای خرید اسپات پیدا بکنیم. البته من خط‌هایی که میکشم با محدوده مقیاسی کاملا عجینند، یعنی من کاملا محدودها رو در نظر میگیرم بعد خط رو میکشم، یعنی با توجه به فلگ و فلگ لیمیت ها دارم این کار رو میکنم. ببینید، اول اینکه این خط سفید رنگ اگه بشکنه، اول اینکه ما یه پاز اینجا داشتیم، بعد اینکه درش شکست تا انتهای پاز اومده پایین، اما من فکر میکنم این شادو هنوز به تارگت نرسیده. شما اینجا رو ردیابی بکنی
باید به تارگت برسه. هنوز به تارگت به نظر من نرسیده. من فکر میکنم یه لوی پایین دیگه میتونیم داشته باشیم و این محدوده تو تایم فریم 4 ساعته خیلی جذابه برای خرید کردن. یعنی محدوده $5 خیلی میتونه جذاب باشه، خیلی میتونه جذاب باشه. و اگر شما میخواید واقعا یه مقدار با اطمینان بیشتر خرید بکنید، صبر بکنید که این خط سفید رنگ بالا بشکنه، یعنی $10. اول اینکه اگه پایین شکست، شما اینجا منتظر ریتست این محدوده باشید، دهانه تشکیل بشه و روی دهانه بخرید بیاید بالا. یعنی محدوده تقریبا $5 دیگه، بین $5 الی $6 دوستان اصلا کاری نداشته باشید بدین تاییدیه ها، مخصوصا اگه از این محدوده بلند شه. محدوده ایه که ارزش خرید داره، محدوده 5 الی $6. و اگر بخواد به طرف بالا حرکت بکنه، صبر بکنید که این بشکنه و بیاد تاییدیه بدهد، بعد روی تاییدیه به شما بخواید بخرید برید بالا. محدوده مثلا بین 9 الی $10 بتونید خرید بزنید. سقف و تارگت فروش هم شما اولین تارگتی که میتونید بفروشیدش همین سقفه، یعنی محدوده تقریبا $17-18 الی $20 خواهد بود و اگر این بشکنه، یعنی سقف $23 اگه بخواد بشکنه، من فکر میکنم تارگت بعدی $60 خواهد بود. یه مقدار این شادویی که اینجا وجود داره، کندلی یک مقدار عجیب و غریب هستش. نمیدونم دیتای درستی هست از بایننس داره میگیری یا نه، چون سقف قیمتیش نزدیک $700-800 بوده و توی دیتای بر اساس دیتای مارکت کپ و الان $8 خیلی میتونه نسبت به اون قیمت عدد خیلی کوچیکی باشه و حتی همین محدوده $23 و $60 هم میتونه قیمت خیلی مناسبی باشه برای سیو سود کردن. خب دوستان، ارز بعدی ارز رتبه 55 کوین مارکت کپ GRT و قیمت زیر $1 داره. قیمتش جذابه، مخصوصا برای دوستانی که سرمایه زیر $1000 دارند و میتونه برای تعادل سازی سبدشون بسیار بسیار جذاب و کارآمد باشه. $1.5 میلیارد مارکت کپ و حجم معامله $61 میلیون توی 24 ساعت گذشته روی بلاک چین آوالانچ، سورا، سولانا و آربیتروم هستش. رو اتریوم هم قرار داره، رو نیر هم هستش، تو اکثر صرافی‌ها لیسته و بریم رو چارت که ببینیم به چه صورت خواهد بود. خب ارز GRT رو تو تایم فریم هفتگی داریم بیگ پیکچرش رو میبینیم. بیگ پیکچرش از دیدگاه من بیگ پیکچر خیلی قشنگیه. خب بعد اینکه کفسازی تشکیل داده، سوینگش رو تشکیل داده، داره میاد تمام محدودهایی که باید سفارش ورداره ورداشته شده، کفسازی داره انجام میشه و اگر بخوام تو این تایم فریم بهتون نقطه ورود بدم، سقف 20 سنت بشکنه و تو محدوده مثلا 17-18 سنت شما خرید بخواید بکنید. این یک ورود تایم فریم هفتگی است. اما اگر بخوایم بریم یک مقدار جذاب ترش بکنیم، بریم تو تایم فریم 4 ساعته. اونجا دیدید کفسازی ما، یعنی ریتست محدوده MPL انجام شده، یعنی رفته سفارش ها رو همه رو برداشته دیگه، جذاب بوده و بخوایم اینجا تصمیم گیری بکنیم برای این قضیه. خب ببینید، اگر بخوایم اینجا صحبت بکنیم، به نظر من این سقف بشکنه برای شما جذاب خواهد شد. اوکی، سقفش عددش 19 سنت و بشکنه و تاییدیه دهانه رو ما داشته باشیم و به این صورت بیاد تو این محدوده بره بالا. خب من اینی میتونم برای شما دقیق ترش کنم، ولی خیلی دیگه مهم نیست، چون پازی که پشت قرار داره، حالا بگیم این رد بکنه بره یه جایی رو انگالف بکنه، چرا میشه دقیق ترش هم گفت، بگیم مثلا بالای 23 سنت رو بزنه بعد بیاد وارد محدوده بشه. اوکی، محدوده دی پیش هم رد بکنه، یعنی اینجا بره سقف مثلا 24 سنت رو بره، بعد بیاد محدوده دی پی برداره بره. من اگه بخوام اینجوری برای شما صحبت بکنم شما متوجه نمیشی، به خاطر من خیلی ساده دارم براتون صحبت میکنم. به نظر من اصلا همین سفیده بشکنه، به نظر من چون تاییدیه‌اش میره دی پی رو میزنه، میاد تو محدوده
17-18 سنت بسیار بسیار میتونه معادله مناسبی باشه. به نظر من پایین به تارگت رسیده، لازم نیست. و این کف 14 سنت اگه بشکنه خطرناکه، دیگه شما نباید خرید بکنی و منتظر لوهای پایینتر باشی و میتونه اگه بخواد بشکنه میتونه حتی محدوده 11 سنت رو هم ببینه. پس این کف مهمیه. محدوده 14 و 4 سنت. پس این کف مهمیه. 14 و 4 سنت میتونه خیلی مهم باشه. پس شما میتونی بسیار بسیار با اطمینان بیشتر این کار رو انجام بدید که این سقف 19 سنت ما بشکنه. تو بازگشت تو 17-18 سنت تو این محدوده خریدتون رو با اطمینان کامل بزنید. دوستان، ارزهایی که تو این ویدیو بهتون معرفی کردم تماما ارزهای حوزه هوش مصنوعی بودن. بعضیشون قیمتای زیر $1 داشتن، فکر کنم 2 تاشون بودن که بسیار جذابن برای افرادی که زیر $1000 سرمایه دارن. بعضیشون هم که یکی 2 تاشون تو محدوده 5 الی $10 بودن و یکیشون هم که بالای $500 بوده. همه این ارزهایی که به شما معرفی کردم ارزهای بلند مدتن دوستان. ارزهایی نیستن که شما تو کوتاه مدت بخواین ازش سود 2-3 برابری بگیرید. اینها ارزهایی هستن که توی تعادل سازی سبد ارز دیجیتال شما نقش بسیار مهمی دارند. ضرر کم، سود معقول. خصوصیات این نوع ارزها هستن که توی مارکت کپ هم فاندامنتال هستند، هم رنک بالا دارن، هم حجم معاملات بسیار بالایی دارن. به خاطر همین ریزششون خیلی سنگین نیست، سودشون هم معقول خواهد بود برای شما. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. حتما ویدیوهای بعدی ما رو دنبال بکنید، چون قراره که دکس تریدینگ رو برای شما آموزش بدم. دکس تریدینگ در واقع خرید و فروش ارزها توی صرافی غیر متمرکز و به صورت کوتاه مدت به شما سود خواهد داد که برای همونجوری که قبلا هم گفتم برای اولین بار توی رسانه فارسی حتی انگلیسی این آموزش قراره به صورت حرفه‌ای ترین حالت ممکن به زبان فارسی آموزش داده بشه. امیدوارم که تو ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. مجدداً لایک و کامنت یادتون نره. اگه سوالی دارید برای خرید فروش این ارزها، مشکلی دارید، حتما داخل کامنت ها بنویسید، در کوتاه‌ترین زمان ممکن جواب میدم. اگه میخواید از آپدیت تحلیل ها مطلع بشید، آرتیم یاش تریدر چنل تلگرام منه. گاهی اوقات یه سری ارزها رو من سریع میام معرفی میکنم، سیگنال میکنم، دیگه وقت نمیشه که بخوام ویدیو بسازم. حتما اون چنل رو داشته باشید که بتونیم از اون طریق با هم دیگه در ارتباط باشیم. روز خوش، روزگارتون طلایی.